مسئله 249. توی این مسئله میگه که یک پلی هست که توسط 4 تا کابل T2 T3 T4 نگه داشته شده و از این طرف هم یک عضو دیگه تحت عنوان عضو 1 تعادل این پل رو برقرار کرده. میگه کشش توی کابل T2 T3 T4 مقدارش هست T و کشش تو کابل کابل 1 مقدارش هست T1. اگر کشش T رو داشته باشیم مقدار T1 رو، یعنی کشش تو کابل T1 رو طوری پیدا کنیم که گشت آور این نیروها حول نقطه O 0 بشه، یعنی تیرک سبز رنگ در حالت تعادل قرار بگیره و در این حالت حساب کنید ببینید چقدر نیروی فشاری توی عضو OA یا تیرک وارد میشه. خب برای این منظور اول لازمه که ما زوایا رو پیدا بکنیم. یک زاویه کابل 2 با تیرک رو لازمه پیدا بکنیم، همینطور کابل 3 و کابل 4 رو. میتونیم زاویه کل رو برای کابل 2 با خط عمود با استفاده از نسبت‌های مثلثاتی که داریم، نسبت 30 به 50 مقدار زاویه رو با خط عمود پیدا بکنیم تتا 2 رو و بعد 5 درجه اگر ازش کم بکنیم این زاویه با تیرک به دست میاد. همینطور برای کابل 3، همینطور برای کابل 4 و از این طرف برای تیرک 1 هم به اضافه 5 درجه که بشه میتونیم زاویه این کابل ها رو با تیرک به دستش بیاریم. خب برای تتای کابل 2 با تیرک سبز رنگ من بنویسم تانژانت تتا 2 برابر، یا اینجوری بنویسیم تانژانت تتا 2 برابر با نسبت ضلع مقابلش که مقابلش هست این مقدار 30 فوت به ضلع مجاور که هست 50 فوت. پس نسبت 30 به 50 تتا خواهد بود تانژانت معکوس نسبت 30 به 50 میشه 30 ممیز 1 دهم. تتا میشه 30 ممیز 1 دهم. اما زاویه‌ای که با خط سبزن یا تیرک میسازه قاعدتا بایستی 5 درجه از این کم بشه. پس در اصل من این رو تتا پریم بذارم، در اصل تتا 2 یعنی زاویه کابل با تیرک میشه 30 ممیز 1 دهم منهای با 5 درجه، یعنی 25 و 9 دهم. 30 ممیز 1 دهم منهای با 5 درجه میشه 25 و 1 دهم. پس زاویه کابل 2 با تیرک هست 25 و 1 دهم. خب بریم سراغ کابل 3. تانژانت تتا پریم 3 میشه نسبت ضلع مقابل که هست 60 و 65 به ضلع مجاور که هست 50 تا. پس نسبت 65 رو بایستی به 50 بگیریم. تتا پریم 3 میشه تانژانت معکوس 65 تقسیم بر 50 میشه 52 و 4 دهم و تتا 3 قاعدتا 5 تا از این کمتر میشه 47 و 4 دهم. خب و تانژانت تتا پریم 4 میشه نسبت 100 به 50. پس تتا پریم 4 میشه تانژانت معکوس 2 که بشه 63 و 4 دهم و 5 تا اگر ازش کم بکنیم تتای 4 میشه 58 و 4 دهم. همینطور برای تتای 1 بریم حساب بکنیم. تتای 1 تانژانت معکوس تانژانت تتا پریم 1 میشه نسبت ضلع مقابلش که هست 22 فوت 22 به مجاورش که هست 50 و تتا پریم 1 میشه تانژانت معکوس 22 تقسیم بر 50
میشه 23.8 و تتا 1 بایستی جمع بشه این عدد با 5 میشه 28.7. خب زوایا به دست اومد. الان ما اینجا توی نقطه آ همه این نیروها رو داریم به مقدار T و این نیروی کابل 1 رو هم داریم به مقدار T1. اگر این نیروها رو تجزیه کنیم، من یکیشو تجزیه بکنم، مثلا نیروی T4 رو اگر تجزیهش بکنیم، نیروی T4 میشه تجزیه میشه به یک نیروی عمود بر تیرک و یک نیروی در جهت تیرک. مؤلفه عمودش رو اگر این رو تتا 4 در نظر گرفته باشیم، مؤلفه عمودش میشه T سینوس تتا 4 و مؤلفه افقیش یا مؤلفه‌ای که در جهت تیرکی میشه T کوسینوس تتا 4. برای بقیه نیروها هم به همین ترتیبه. پس ما اگر خواستیم گشتاور نیروها رو حول نقطه او حساب کنیم، اون مؤلفه‌ایش که از این نقطه از نقطه آ میگذره، یعنی در از ترم کوسینوسش رو در نظر نمیگیریم چون از این نقطه میگذره و فقط ترم سینوسش رو بایستی ضرب کنیم در طول تیرک. خب قبل از اینکه بریم این حساب رو انجام بدیم، طول تیرک رو به دست بیاریم. طول تیرک چجوری حساب میشه؟ ما یک مثلثی داریم اینجا به این شکل که ضلع در اصل عمودی مثلث هست 66 و یک زاویه 5 درجه‌ای هم داره و اونی که لازم داریم وتر هست. خب میتونم بنویسم که کوسینوس 5 درجه برابر با نسبت ضلع مجاور که هست 66 به وتر که وتر رو مورد نیازمون هست. پس وتر این مثلث یا طول تیرک میشه 66 تقسیم بر کوسینوس 5 درجه. حساب بکنم 66 تقسیم بر کوسینوس 5 درجه میشه 66 و تقریبا 63.3 فوت. خب پس طول تیرک رو داریم 63.3 فوت. این قسمت رو من پاک کنم. طول تیرک هست 66.3 فوت. 66.3 فوت. خب حالا برای محاسبه گشتاور میتونیم همه گشتاورها رو حول نقطه او حساب کنیم، فقط مؤلفه های سینوسشون رو لازم بود حساب بکنیم دیگه. یعنی میتونم بنویسم که مؤلفه سینوس کابل 2 یعنی میشه T سینوس کابل 2 T سینوس 2 25.1 ضرب در طول تیرک. خب طول تیرک رو البته لازمش هم نداشتیم، میتونستیم همینجوری ال بذاریم، یعنی 66.3 لازمش هم نداریم، میتونیم ال بذاریم به اضافه با کابل 3 مؤلفه عمودش. کابل 3 مؤلفه عمودش میشه T سینوس 47.4 ضرب در ال به اضافه کابل 4 T سینوس 58.4 برابر با حالا کابل 1 ضرب در ال. حالا کابل 1 رو بذارم ضرب در ال. کابل 1 همونم میشه T1 سینوس 28.7 ضرب در ال. خب این ال ها از همه طرف ساده میشه، برای همین گفتم مثلا نیازی به طول تیرک نداشتیم و مقدار T1 بر حسب T به دست میاد. بنویسمش میشه سینوس 25.1 به اضافه اگر تی رو فاکتور بگیریم از سمت چپ سینوس 47.4 به اضافه سینوس 58.4 تقسیم باید بشه بر ضریبی که اون طرف هست، تقسیم بشه بر سینوس 28.7. مقدارش میشه 4.2 تی. پس مقدار کابل T1 کشش تو کابل T1 میشه 4.2. خب حالا میگه نیروی فشاری رو حساب بکنید. خب اگر بخوام نیروی فشاری رو حساب بکنیم لازمه که مؤلفه های کوسینوس رو در نظر بگیریم. خب پس بریم سراغ مؤلفه های کوسینوس. مؤلفه های کوسینوس میشه T عقب‌تر بنویسم که جا بشه، میشه T کوسینوس خب کابل 2 رو بنویسم مؤلفه در جهت تیرک میشه T کوسینوس
25.1 به اضافه تی کوسینوس 47.3 برای کابل 3 و به اضافه با 47.3 به اضافه با تی کوسینوس کابل 4 28 برای کابل 4 58.4 و ضمناً کابل 1 هم مؤلفه خواهد داشت. پس به اضافه منتهاش کشش تو کابل 1 هست 4.2 تی. پس به اضافه 4.2 تی ضرب در کوسینوس 28.7. این مقدار نیروی فشاری رو توی عضو سبز رنگ مشخص میکنه. مقدارش رو حساب بکنیم و حسب تی میشه کوسینوس 25.1 به اضافه با کوسینوس 47.3 به اضافه با کوسینوس 58.4 به اضافه 4.2 ضرب در کوسینوس 28.7. اگر تی ها رو ازش فاکتور گرفته باشیم در نهایت فشار میشه 5.8 تی. پس 5.8 کشش توی یکی از کابل ها به عنوان نیروی فشاری روی عضو OA به دست میاد.